درود به همه عزیزان. امروز قراره که فرق بین ولتاژ، جریان، وات و اوم رو مورد بررسی قرار بدیم. پس بدون اتلاف وقت بریم سراغ اصل مطلب. ولتاژ در واقع همون نیروییه که باعث میشه الکترون ها به حرکت در بیان. برای درک ساده تر فرض میکنیم یک مخزن آب بالای ساختمون داریم. چون ارتفاعش از یک مخزن روی زمین بیشتره، قطعاً فشار بیشتری برای خروجی آب از شیر داره. ولتاژ دقیقاً شبیه به همون فشاره برای به حرکت درآوردن الکترون ها. پس ولتاژ دقیقاً نیروییه که الکترون ها رو به حرکت در میاره و هر چقدر این نیرو بیشتر باشه ولتاژ هم بالاتر میره. حالا جریان یا همون آمپر چیه؟ دوباره با توجه به آب مثال میزنیم. حالا فرض میکنیم یک مخزن آب رو به یک لوله وصل کردیم و خروجی اون لوله همون شیر آبه. هر چقدر قطر اون لوله بیشتر باشه خب قطعاً آب بیشتری در ثانیه ازش عبور میکنه. در دنیای برق به این حجم از حرکت الکترون ها در ثانیه میگن جریان. مثلا یک لوله نازک جریان کمتری رو به نوعی آب کمتری رو از خودش عبور میده و یک لوله ضخیم جریان الکترون یا همون آب بیشتری رو از خودش عبور میده. در واقع در مدارهای واقعی سیم‌های ضخیم میتونن جریان یا آمپر بیشتری رو عبور بدن بدون اینکه اون سیم داغ بشه. برای همین سیم کولر یا مثلا بخاری ضخیمه، ولی سیم شارژر موبایل ما خیلی نازک‌تره چون میخواد جریان کمتری رو عبور بده. اگر بخواد جریان بیشتری رو عبور بده حتما باید سیم ضخیم‌تری باشه که بتونه تعداد الکترون‌های بیشتری رو در حالا یک واحد زمانی مثل ثانیه از خودش عبور بده. جریان مثل تعداد الکترون‌هایی که در هر لحظه از نقطه‌ای به یه نقطه دیگه در حال حرکت هستن. حالا مقاومت یا اوم چی هست؟ تصور کن یک لوله آب داریم که جنسش از آهنه و الان زنگ زده، یا مثلا یه تیکش به داخل فرو رفته. در این حالت آب به سختی میتونه از اون لوله عبور کنه. فشار پشت لوله زیاد میشه اما جریان کم میشه و به نوعی آب کمتری از لوله خارج میشه. در برق هم چیزی داریم به اسم مقاومت که همین نقش رو بازی میکنه. مقاومت یعنی چیزی که جلوی عبور جریان رو بگیره. مقاومت میتونه یک المنت بخاری باشه یا لامپ‌های رشته‌ای که کاربردی هستن. گاهی هم میتونه یک سیم بلند یا اتصالات بد باشه که باعث ایجاد مقاومت میشه و در نتیجه انرژی ما در اون مدار زیاد هدر میره. بریم سراغ وات یا توان. وات یعنی میزان کاری که جریان برق میتونه انجام بده. در واقع همون مثال آب، وات مثل قدرت واقعی پاشش یه آبه. یعنی نه فقط فشار زیاد بلکه حجم اون آب هم زیاده. مثلا اگر فشار خروجی یک لوله زیاد باشه ولی حجم آبش کم باشه، مثل یک فواره نازک که کاربرد خاصی نخواهد داشت. و اگر آب زیاد باشه اما فشار زیادی نداشته باشه، خب قطعاً زیاد میریزه ولی قدرت کافی نداره. حالا اگر فشار زیاد و حجم آب زیاد رو با هم ترکیب کنیم، یک جریان قدرتمند شکل میگیره که میتونه توربین ها رو به راحتی بچرخونه. در دنیای برق هم به همین شکله که اگر جریان رو در ولتاژ ضرب کنیم توان واقعی ما به دست میاد. به زبان ساده تر هرچه ولتاژ و جریان با هم بالا برن توان ما هم بالاتر میره. برای همین لامپ های 100 واتی از یک لامپ 60 واتی پرنورتر هستن چون الکترون های بیشتری با انرژی بیشتری ازشون عبور میکنه. اگر این ویدیو براتون مفید بود حتما این ویدیو رو لایک کنید، نظرتون رو در کامنت ها برای ما بنویسید و ممنون میشیم کانال هوک رو سابسکرایب کنید. تا دیداری بعد، بدرود.